اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. عزیزان محترم، در منی سوشال میدیا از طرف بعضی از افرادها یا بعضی از جوانها که در دام آلکارهای شیطان گرفتار میشن و یک شبهه‌ای که چی عقیدتی بگر یا چی از لحاظ فرویدین بگر وقتی که بیان میشه جوانها زود گمراه میشه و در دام از شیطانها گرفتار میشه. یک سوالی که بسیار مهم و وایرال شده بود، ما زیاد سوالم کده بود، او درباره ازی بود که ما چرا از یک مجتهد باید تقلید کنی. یک دویمه سوالی که آیا مجتهدین نایبین عام امام زمان علیه السلام هسته؟ اگر واقعا مجتهدین نایبین عام امام زمان علیه السلام هسته، دلایل چی است؟ دلایل روایت مدره، احادیث داره، دلیل عقلی داره، اجماع فقها داره. یک سوالی بسیار مهم است که انشالله ما جواب میدیم. سیمه سوالی که آیا حکم خمس در روایات اهل بیت علیهم السلام آمده یا نه؟ هم در قرآن حکم خمس آمده، هم در روایات اهل بیت بسیار زیاد آمده که ما ایرم انشالله مورد بررسی قرار میدی و تجزیه و تحلیل قرار میدیم. این سیمه سوال. چهارمه سوال، آیا خمس را باید به مجتهد بدی؟ اگر آن چرا؟ دلیل چی است؟ آیا مو دلیل یا روایت یا دلیل عقلی مو کدام دلیل داره، ارگومنتس داره که مو باید خمس را تحویل مجتهد بدی و خود مو دایرکت کست خرج نمیتنی؟ چون که دمنی بعضی از کتابهای فقها که وقتی توغمنی آیت الله سیستانی بزرگوار و دیگر مجتهدین اونجا امیر گفته که خمس را شما باید که نصفش مال سادات است، نصفش مال امام است، چون امام موجود نیه او را باید بدین به مجتهدین و اگر میخواین دایرکت گو کس بدین اجازت بگیرین از مجتهدین، میتونین شما گو غریب یا فقیر اما منطقی خو که است داده میتونین. دلیل واقعا چیه که ما باید خمس را مجتهد را بدیم؟ این چهارم سوال. پنجم سوال که بسیار مهم است که دمانه امزی شبهات لابلایش یک مغالطه صورت گرفته، یک میسگایت صورت گرفته و یکی منابع احکام اسلامی گفته شده که چهار چیز است. واقعا هم چهار چیز است. یک کتاب است یعنی قرآن، یک سنت است یعنی احادیث اهل بیت و رسول خدا و سیرت از اینا و تقریر از اینا که ما بعدا اینا را توضیح میدی، و یک اجماع هست که اجماع مراد چیه و یک عقل. لذا پنجم نه سوال همیه که منابع احکام اسلامی شیعه چندانه هسته؟ اگر چهار هسته، کتاب، سنت، اجماع، عقل، اینها معنایش چی است؟ خصوصا در مورد آخر شی مو یک بحث علمی باید انجام بدی که مراد از عقل اینجی که گفته چی است. آیا بنده خدا و شیطانی که در امریکا شیشته گفته بود که مجتهد از عقل شخصی از خود خو استفاده کده و احکام اسلامی را از روایت استخراج مونه و امو فکر شخصی از خود بیان مونه، آیا واقعا امی ترسته یعنی ایره در خدمت شما انشالله بیان مونم. این چند سوالات است که بعضی از اعلاکار امریکا و اونهایی که مرجعیت را میخواه ضعیف کنه، یعنی مجتهدین را میخواه ضعیف کنه، مرجعیت را ضعیف کنم، پاور مجتهدین را، پاور مرجعیت را چون دشمن فهمید، استعمار فهمید، از این طریقه میخواه مرجعیت را کمزور کنه و در منی سوشال میدیا یا در منی میدیا خو یا منی چینل خو مختلف مغالطه ها و شبه ها را اینها میندازه و متاسفانه جوان هم سرگردان مشنن و جوان هم حیرت زده مشن. اول خود خدمت جوان ها بگم گوش نکن. اگر واقعا گوش کدین که علما شما رابطه خو بیلین و ما قبلا هم گفتم که در آخر زمان حمله فرهنگی و عقیدتی یلغار بسیار زیاد میشه. شما باید مطالعات خو زیاد کنین، باید که علما رابطه کنین تا اونا شما را راهنمایی کنه. امتحانات الهی برحال در آخر زمان زیاد است. انشالله به حول قوه الهی و با کمک اهل بیت علیهم السلام تمامی شبهات را که جواب داده شده، البته جواب داده شده در زبان فارسی، بسیار زیاد مقالات لیکای شده درباره حکم خمس، درباره که مجتهدین کی هسته، باید چرا تقلید کنینا مفصل بیان شده. خب از اول به متوقع که مجتهدین از مو از 40-50 یا زیکده بیشتر که درس و تدریس کردن، یعنی هم درس خواندن هم تدریس درو مونن، درس خارج میدن و بسیار در های پیمانه درو درس میدن. علم رجال است که بررسی اونه که یک روایتی که از اهل بیت وارد شده آیا ای صحیحه نیه، راویش کیه،
د معنای زو چیه یک بلوک ازی د علم رجال بحث میشه، علمی منطق است، علمی فلسفه یا علمی فقه است، علمی اصول فقه است، تفسیر قرآن است و همینطور یک بلوک علوم دیگه است که مجتهدین واقعا عمر خود صرف کرده و این بزرگوارها امروز همدن توضیح مسائل و گیرزموش پیش کردن که ما بعدا تفصیل جوابها را میدم. متاسفانه این علکارهای شیطان و این جاسوس ها و این نماینده های امریکا و اسرائیل و یا MI6 و غیره، اینا بعضیش علمی فقه را، علمی اصول فقه را، منطق را، فلسفه را یک بلوگر اینا را امو بویش د دماغ از نه نششته د بینیش نم ده اونها مایه در روی اعتراض مونه و متاسفانه دوستایزم و جوانهایزم و در دام از اونا بعضیاشی گرفتار میشه. البته کم است که ما انشالله آیسته آیسته جوابای از نره میدی و سلسله وار دروز درباره امزی مسائل خمس و مسائل مرجعیت و مسائلی که باید د یوتیوب و غیره که دیده موشه یا در سوشال میدیا ما اونها جواب میدی. شما در فیسبوک هم ما ویدیو میدم، در یوتیوب چینل خم میدم، شما حتما اونها را کسته فالو کنین. ما همونطور گفتم در حقیقت استعمار همون قدرت مرجعیت را میخواه کمزور کنه. مثلا مانند آیت الله العظمی سیستانی و دیگر مجتهدین که عمر خو مثلا درای فهمیدن دین و تعلیمات اسلامی صرف کردن، خب حالی یک نادان یا یک جاسوس مایا این مشکلات را شبهه را ایجاد مونه و همینطور و مو د تاریخ توخ کنی مانند شیخ توسی رحمت الله علیه، شیخ توسی، شیخ صدوق، سید ابن طاووس و شیخ مفید و سید مرتضی و سید رضی شهید اول و شهید ثانی، اینا تمام درباره مرجعیت و درباره مجتهدین و درباره خمس و درباره زکات مصرفش کجا صرف شونه، آیا مال امام است امام را بدی ندی، این تمام از نظرات خو که است گفته. خب حالی دیگه یک چند نفر نیمچه ملا هم ده اینها این بحث ها را بال مونن و یک ادعای دروغ و یک مغالطه که ذهن ها را جوان ها را خراب کنه برنامه پیش مونه و متاسفانه جوان ها هم گفتم که گمراه میشه. و از اون طرف اگر مجتهدین نفر را لیفت نمیده یا نفر در جوابش نمایا، یک ریز ذاکرین یا گو کس بیچاره از خود خمای کزی مقابله معنی چی است که نه ترس نخورده، اینا ارسیال خیال نمونه، ای از بس خود زیاد کلان خیال که ما در سطح مجتهد است و ما در سطح آقای سیستانی است و آقای سیستانی تو قدر خاک پایش که است نموشی که او بای کدستو یا اوزه علمیه و علمایش بای کدستو مناظره کنه و مثلا استعمار از بعد خوشحالش نه که او فلانی الله یاری کستم در سطح فلان علما. لذا امیدوار هستم که شما ویدیوزی که جور میشه اینها را فالو مونین و در مختلف جوان ها میرسندنین، در برای اشتراک خو میرسندنین و چینل از مورم سابسکرایب مونین. مال البته ویدیو را در منی فیسبوک هم ان شاء الله میندازم چون که اینجا وی پی ان است، مشکلات از این جهت زیاد است. و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.